جلسه 87 از آموزش افتر افکت رو شروع میکنیم. تو این جلسه میخوام در مورد افکت های سی سی اسنو فال و سی سی رین فال صحبت کنیم و یاد بگیریم چطور میتونیم برف و باران در افتر افکت تولید کنیم. یه کامپوزیشن میسازم 1920x80 فریم ریتش 30 و 15 ثانیه. اوکی میکنم، یه دونه تصویر دارم، کلیک میکنم، درگ میکنم، اینجا رهاش میکنم و بهتره که اینو 100% کنیم که بتونیم از نزدیک ببینیم. سی سی رین فالو سرچ میکنم، کلیک میکنم، درگ میکنم، اینجا رها میکنم. میبینید که یه بارون درست کردیم. حالا اگر بخواید میتونید توسط این گزینه اول زیادش کنید. ببینید الان تعداد قطرات داره زیاد میشه، من زیادش کنم، کمش کنم، تعداد قطرات داره کم میشه، مثلا تک و توک میاد دیگه، میل خودتون. این تعداد قطراتتون، بعدی سایز قطرات، قطراتتون درشت‌تر میشه، قطراتتون خواستید ریزتر میشه، اونم میتونید تغییر بدید. گزینه بعدی توی عمق کار میکنه، رو محور زد ها بارونتون رو عقب و جلو میاره، اینم میتونید روش کار بکنید. و بعدی سرعت بارونه، سرعت بارونتون رو زیاد میکنه و یا سرعت بارونتون رو کم میکنه. گزینه بعدی باده، باد اگر از این سمت ببینید قشنگ اصلا یه وری دیگه داره میباره، از این ور بریم از این ور داره میباره، پس اینم هست بادمون. و البته مثلا ببینید الان من بادو از این سمت کردم، دقت کنید به این صورت داره میباره. حالا اگر که من این وریشن بادو هم زیاد کنم، میبینید که بارون منظم حرکت نمیکنه، این نامنظم شد، وریشن بهش میده. وقتی وریشن نباشه منظمه. همشون من صفرش کنم تا ببینید همشون موازی از یه جهت دارن میرن، ولی خب در اصل بارون اینطوری نیست. ببینید همه موازی هن. وقتی من وریشن بهش میدم، نه یه مقدار میپیچن تو هم دیگه و عین بارون دیدید دیگه، وقتی باد میاد خطوط موازی نیست، میپیچن تو هم. و اما دیگه میخواد درست بپیچه تو هم، این اسپرید رو میتونید تغییر بدید، این که دیگه درست میپیچوندش تو هم، انگار افتاده توی گردباد. ببینید الان چه اتفاقی افتاد. اگر خواستید رنگ بارونتون هم میتونید اینجا عوض کنید و اپاسیتیش هم میشه کم و زیاد کرد. ببینید الان من اپاسیتی رو زیاد کردم. و اما بک‌گراند، در مورد بک‌گراند دقت بفرمایید، من یه ریستش بکنم. در مورد بک‌گراند این اولش فلوئنس، دقت کنید بارون آبه، آب قاعدتا باید یه مقداری پشت خودش رو نشون بده و این همین خاصیت رو داره. حالا برای اینکه بهتر متوجه بشید، من اینو اصلا قرمز میکنم، بارون قرمز نداریم ولی من قرمزش کردم و حتی اپاسیتیش هم میبرم بالا تا اینکه قشنگ بتونیم ببینیمش. حالا دقت کنید، زمانی که من اینفلوئنس اینو زیاد میکنم، دقت کنید الان دقیقا داره هر کدوم از این قطرات پشت خودشو نشون میده. اینایی که تو قسمت سبزن سبز شدن، اینایی که این قسمتن تیره شدن، اینا هر کدوم داره پشت خودشو نشون میده. وقتی کمش کنیم این حالتش کمتر میشه و ببینید برگشت اون رنگو داره نشون میده که ما بهش داده بودیم. پس اینفلوئنس وقتی زیاد میشه، این نفوذش، نفوذ نورش زیاد میشه و میتونه پشت خودشو نشون بده. و حالا اگر شما اسپریدش هم بخواید زیاد کنی، یعنی گسترشش میده، این حالا تو وید گسترشش میده، دقت کنید ببینید الان داره گسترش پیدا میکنه و بیشتر شد. و ریستش کنم، اینفلوئنس هم زیاد کنم و اینو دوباره اگر روی هایت زیادش کنید، دوباره روی هایت گسترشش میده، مشخصه. و دقت کنید اگر اینفلوئنستون کم باشه، اون دوتا پایینی تأثیری نمیذاره به اون صورت و نمیتونیم چیزی ازش در بیاریم، باید حتی اینفلوئنس زیاد باشه. چرا اینفلوئنس وقتی اووردم پایین تونستم بارون رو بهتر ببینم؟ چون وقتی اینفلوئنس میبرید بالا، در اصل قطرات رو کمتر نشون میده، چون هر کدوم رنگ بک‌گراندش رو دارید میبینید، قطرات هستند ولی چون پشتشون رو دارن نشون میدن خوب مشخص نیستن. خب این گزینه رو هم اگر باز کنید، دوباره یه ریستش کنم و این گزینه، اگر بهتره که یه مقدارم اپاسیتی رو ببریم بالا که ببینیم بهتر بارونمون رو. این گزینه رو اگر باز کنیم، دوباره یه مقدار
رنگ بارونمون و مدل بارونمون عوض میشه، اون دیگه حالا خودتون ببینید کدوم رو میپسندید. و اما این تیکو اگر بزنید فقط بارون رو میبینید، بک‌گراند رو نشون نمیده، شاید میخواد بتونید تشخیص بدید که بارونتون چطوری دقیقا. خب و یه اکسترا داره، وقتی بازش کنم دوباره اینجا یه گزینه داره، میتونید بزنید و یه مقدار مدل بارونتون ببینید عوض شد. و دوباره اینجا یه قسمتی داره، وقتی کلیک کنیم روش میتونید وقتی حرکتش میدید جابجا کنید. ببینید الان جابجا میشه. حالا یه وقت دلتون میخواد کی فریم بدید و بارونتون رو جابجا کنید، میتونید از بالا، از پایین، از چپ، از راست، اینا هم عدد میگیرن، جابجاش کنید. و یه گراند لیول داره، من اینو بکنمش فیت که بتونیم پایینش رو هم ببینیم. زمانی که زیادش میکنیم کامل همه جا داره بارون میاد که خودش رو 100% است، ولی وقتی کمش میکنیم یواش یواش، مثلا وقتی خیلی خیلی کم میشون پایینا ببینید دیگه بارون نمیاد. الان که شد 10-13%، اصلا دیگه اینجا بارون نمیاد، فقط بالا بارون میاد. پس میتونید تنظیمش کنید و دوباره این یکی هم روی عمق کار میکنه و این هم رندوم سیده. میتونید بهش کی فریم بدید و وقتی تغییر میکنه خب مدل بارون هم تغییر میکنه دیگه. ببینید رندوم سیده وقتی تغییر کنه عملا طبیعی تره، چون بارون یک سره که یه طور نمیباره، هی مدل بارشش فرق میکنه. پس خیلی میخواین طبیعی شه، میتونید در طول ویدیوتون به رندوم سیدتون هم کی فریم بدید و بارون طبیعی تری داشته باشید. برم توی پراجکت هم این لایه رو اصلا پاک کنم، نمیخوامش دیگه این لایه رو، برم سراغ یه لایه دیگه. این دفعه روی برف میخوام کار بکنیم. سیس اسنوفال رو سرچ میکنم، کلیک میکنم، درگ میکنم روش، رها میکنم. خب شاید خوب مشخص نباشه، یه رایت کلیک میکنم، نیو میزنم و یه سالید به رنگ آبی خوبه میارم و روش قرار میدم و سیس اسنوفال رو روی سالیدم اعمال میکنم که بهتر بتونم ببینم و سالیدم هم میکنم 100% که بهتر پیدا باشه. خب این از برفمون، شاید خیلی قشنگ پیدا نباشه، پس میتونید از این گزینه اول مقدار بارش رو زیاد کنید. این خیلی از خصوصیاتش عین رینفاله، پس من فقط میگم عین همون خصوصیات. ببینید الان داره برف میاد، اگر مقدارش زیاد نیست میتونید مقدارش رو توسط گزینه اول زیاد کنید. اینم سایزش رو زیاد میکنه، میتونید سایز برفتون رو زیاد کنید. و البته یه وریشن داره، مسلما برف همش هم اندازه نیست، بعضیش درشته، بعضیش کوچیکه. با این وریشن میتونید سبب شید که یه سایز بهش دادید، هولوش همین سایز بسته به درصدی که بهش میدید بزرگ و کوچیک میکنه که همه یه اندازه نباشند. و دوباره بعدی عمقه که در موردش صحبت کردیم، بعدی دوباره سرعت برفی که در موردش صحبت کردیم، بعدی دوباره وریشن سرعته. سرعت برف وقتی زیاد میشه دقت کنید سرعت تمام دانه های برف که با هم یکی نیست، بعضیش باید کمتر باشه سرعتش، بعضیش بیشتر باشه. پس با این وریشنه رو از اسپید میتونید بهش بگید که آقا تا چه درصدی سرعت ها با هم دیگه فرق کنند. اینم از این. و بعد دوباره باد داره، بادش هم دوباره یاد گرفتیم، وریشن بادم که یاد گرفتیم، اسپردم یاد گرفتیم. حالا این ویگل هم داره، ویگل هم میدونید چیه، برف مخصوصا ویگل داره. حالا بارون چون سنگینه مستقیم تر حرکت میکنه مگر باد بیاد، ولی برف سبکه، میچرخه، میگرده، نوسان میکنه. اینجا میتونید بهش مقدار خودش داره 20 تا، میتونید مقدار نوسانش رو زیاد کنید و وریشن هم بهش بدید که همشون نوسانش مثل هم نباشه، یه ذره فرق کنه. و حتی فرکانسی هم بهش بدید، فرکانس نوسان رو زیاد کنید که هم دامنش رو میتونید اینجا زیاد کنید، همین که چه فرکانسش چقدر باشه، در ثانیه چقدر تکون بخوره. و اون هم دوباره وریشن داره. اینم از ویگل. در مورد کالر و اوپاسیتی هم صحبت کردیم، بک‌گراند و اکسترام صحبت کردیم. همه چی رو پاک کردم، این دفعه میخوام با سی سی پارتیکل بورد برف درست کنیم. یه کامپوزیشن میسازیم 900 × 1350 فریم ریت سی 15 ثانیه. اوکی میکنم، فیتش میکنم، یه دونه تصویر دارم میام میندازم توش، رایت کلیک میکنم روش و میرم قسمت ترانسفورم، فیت تو کامپ ویت میکنم،
که قرار بده توی کامپوزیشنم. یه دونه دیگه هم تصویر دارم، میارمش اینجا، این تصویر برفه. رایت کلیک میکنم، یه دونه پری کامپوز رو میزنم تا کامپوزیشن برام بسازه. این موف آل اتریبیوت هم انتخاب میکنم، اوکی میزنم و کلن خاموشش میکنم، اصلا باهاش کار ندارم. رایت کلیک میکنم، یه دونه هم سالید میسازم، اصلا مهم نیست رنگش چیه، و سرچ میکنم سی سی پارتیکل ورد و میام و روی سالیدم رهاش میکنم. میرم در قسمت پارتیکل، پارتیکل تایپ رو باز میکنم، تکسچر کواد انتخاب میکنم و تکسچر رو باز میکنم و اون کامپوزیشن برفم رو واسهش تعریف میکنم. روتیشن اسپیدم رو 15 میکنم، اینیشیال روتیشن هم 30 میکنم. بستگی به سایز برفتون داره، این بر سایز و دد سایزتون رو خودتون تعیین کنید. حالا من نیم میزنم، بعدا اگر خواستیم میتونیم بیایم عوضش کنیم، این سایزمون رو میتونه باهاش تنظیم کنیم. خب این قسمت رو میبندم و میرم توی فیزیک. توی فیزیکس بازش میکنم انیمیشنش رو، تویل انتخاب میکنم برای اینکه برف به هر صورت میپیچه و میاد پایین، این اون مدل برای من تنظیم میکنه. و ولاسیتیشو 1/10 میذارم، گراویتیشم 1/100 میذارم. موند پرودیوسر، پرودیوسر رو باز میکنم، یه مقدار ایکسم و ردیوسش رو زیاد میکنم. بعد انقدر زیاد کنم تا پهنای فیلم یا ویدیو یا عکسم رو بگیره. الان ببینید زیاد کردم تا پهناش رو گرفت. وایشم 5000 میذارم. حالا میمونه پوزیشن. پوزیشن وایو میبرم میذارم اون بالا. برف بعد از بالا بباره دیگه. میمونه لانگویتیش، که لانگویتیش هم میکنم 20. الان ببینیم چی داریم. برفمون داره میاد، اجازه میدیم بهش. الان خوبه به نظر من اینجا، یعنی این برف باید تا پایین برسه. پس من اینجا که رسید این قسمت رو میام ادیت میکنم و اسپلیت لایر رو میزنم، اصلا کلا اینو نمیخوام، دیلیت میکنم و اینو میارم میذارم اول. سی تی آی هم میارم اینجا و ان میزنم، رایت کلیک میکنم، تریم کام تو ورک اریا. این از برفم. فقط یه مسئله که اینجا داره آبیه، چیکارش کنیم آبی نباشه؟ میریم توی کامپوزیشنش و فقط کافیه یه دونه فیل بهش بدیم. من فیلو میدم بهش، رنگش هم میکنم سفید. الان اگر بریم توی کامپوزیشن، برفمون سفید شده. یه کار دیگه هم میتونم بکنم یه ذره شیکتر شه، این بیرون رو کلیک میکنم که هیچ لایه انتخاب نشده باشه. از این قسمت این ابزار رو انتخاب میکنم، فیل و استروک هر دو سفید باشه. میام و اینجا یه همچین چیزی رسم میکنم، اینجام دوباره یه همچین چیزی رسم میکنم. حالا هر چند تا از اینا که خواستید و همشون توی یه لایه باشن دقت کنید. الان من اینو باز میکنم عدشو و یه دونه استروک بهش میدم. الان میرم توی این استروک و استروک وید داره، یکی فریم بهش میدم، یه مقدار میبرمش اینو جلو و بعد مقدار استروکمو یه مقدار زیاد میکنم. الان اتفاقی که میفته هم برف میاد، هم مثل اینکه یه جورای حجم برف داره زیاد میشه. البته همونطور که میدونید میتونید یه دونه سی سی
سنوفال هم روش اعمال کنید تا هر دو مدل برف رو داشته باشید توی ویدیوتون.